خیلی ها با نعوز به صورت طبیعی مشکل دارند و به سراغ خوردن قرص‌هایی مثل ویاگرا یا تادالافیل روی میارن. امروز اومدم تا جایگزین‌های طبیعی اینها رو براتون عرض بکنم، ضمن اینکه یک توضیحاتی رو در رابطه با مشکلات نعوز خدمتتون عرض بکنم تا دیگه به این مشکل دچار نشید. من هم پوریا هستم و خیلی خوشحالم که دوباره در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما عزیزان دلم قرار میگیرم. سلام عرض میکنم. در این چنل هر هفته ویدیوهای با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها خواهیم داشت. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه دارید یا میتونه بهتون کمک کننده باشه، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو روی حالت آل قرار بدید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید از اونها مطلع بشید. همچنین اگر چنل رو دوست داشتید اون رو به دوستان و آشنایان خودتون معرفی بکنید تا به خانواده ما بپیوندند و اونها هم بتونن از این مطالب بهره مند بشن. ضمن اینکه مطالب ما تک‌بعدی نیستن و ما در تمام ابعاد پزشکی و تمام زوایایی که ممکنه بدن به مشکل بخوره و بیماری‌های مختلف در این چنل صحبت کردیم و به جرئت میتونم بگم برخی از ویدیوهامون در کل یوتیوب تکه، مثل ویدیویی که در رابطه با ریزش موی ارثی مردانه داشتیم. کاملتر، جامعتر و صحیحتر از این ویدیو شما جایی حتی در سایتی موضوع پیدا نخواهید کرد. اگر اون ویدیو رو ندیدید حتما در قسمت کارتا قرار میدم اون رو مشاهده بکنید. در زمینه نعوز هم ویدیویی داریم که بسیار ویدیوی خوب و مفیدی بود و خوب استقبال شد. اون رو هم حتما قبل از این ویدیو نگاه بکنید. این ویدیو قطعا نکات تکمیلی اون ویدیو خواهد بود. ببینید، یکی از مشکلاتی که در زندگی زوجها اتفاق میفته قطعا اختلال در نعوز و ناتوانی جنسیه که هرچند میگذره به دلیل سبک‌های زندگی ناسالمی که افراد دارند بیشتر رواج پیدا میکنه و دلایل مختلفی داره که به اون دلایل رخ میده و خب طبیعتا اولین گزینه‌ای که به ذهن هر کسی میرسه استفاده از داروهای شیمیایی است مثل ویاگرا که برای رفع ناتوانی جنسی و اختلال نعوز استفاده میکنن. روابط جنسی یک فاکتور بسیار مهم در زندگی زناشوییه. در صورت اختلال در کیفیت اون میتونه بسیار تأثیر زیادی بر زندگی مشترک اشخاص بذاره. شاید اولین چیزی که برای رفع مشکلات جنسی به فکرتون برسه استفاده از همین قرص‌های ویاگرا یا قرص‌های دیگه هم خانواده با ویاگرا مثل تادالافیل باشه که نام تجاری اون هم سیالیس هستش. هیچ کس نمیتونه استدلال بکنه که یک قرص میتونه مشکلات جنسی رو برطرف بکنه، چون اختلال عملکرد جنسی یک مسئله پیچیده است و علل زیادی داره. ویاگرا بسیار مؤثر و سریع الاثره و جریان خون رو بین 30 دقیقه تا چند ساعت افزایش میده، اما بهتره بدونید که اگر نیاز به دارو باشه پزشک باید برای شما تجویز بکنه و نباید به سراغ خود تجویزی برید. گاهی اوقات هم انقدر از این قرص ها استفاده می کنند که دیگه بی اثر میشه. علل بی اثر شدن قرص ویاگرا در افراد به این دلایل هستش: تامین خون مناسب در آلت تناسلی، برانگیختگی جنسی و سیستم عصبی سالم. وجود یکی از 3 مشکلی که یاد کردم میتونه باعث بی اثر شدن قرص ویاگرا بشه. اما خب راجع به عوارض قرص ویاگرا خلاصه صحبت بکنیم. ببینید، مصرف نادرست این دارو میتونه باعث افزایش یا نامنظم شدن ضربان قلب، درد یا گزگز در قفسه سینه، امکان سکته قلبی و مغزی به ویژه در افرادی که سابقه سکته داشتند بشه. از عوارض شایع این قرص اختلال و تغییراتی در بینایی مثل تاری دید یا از دست دادن کامل بینایی و یا گاهی آبی به نظر رسیدن اجسام. پریاپیسم یا نعوز طولانی مدت هم ممکنه در اثر این قرص ها رخ بده که در این حالت آلت جنسی مردان بعد از تحریک و رابطه جنسی در حالت نعوز باقی میمونه که در صورت مراجعه نکردن به پزشک میتونه منجر به از دست دادن حالت تناسلی بشه. شاید براتون جالب باشه. مصرف خودسرانه این دارو میتونه باعث بروز علائم حساسیتی مثل
عطسه‌های مکرر، گرفتگی و آبریزش بینی، اختلال در دم و بازدم و ورم کردن قسمت‌های مختلف بدن بشه. میتونه در ناحیه شکم سوء هاضمه، درد و سوزش معده ایجاد بکنه. بسیاری از افراد در فاصله کمی بعد از مصرف این دارو دچار سرگیجه، از حال رفتن، منگی، کرختی، حالت تهوع و یا تشنج میشن که اگر به این حالت‌ها دچار بشن باید سریعاً به پزشک مراجعه بکنند. و در کل باید توجه داشته باشید که در صورت مشاهده هر کدوم از این علائم ممکنه که عوارض جبران ناپذیری برای شما به وجود اومده باشه و باید سریعاً به پزشک یا کلینیک مراجعه بکنید. اما یه سری افراد هستن که خب اصلا منع براشون مصرف ویاگرا. چه افرادی که مبتلا به بیماری‌های قلبی و عروقی هستن، افرادی که قطعاً فشار خون دارن، اصلا سمت این دارو نباید برن چون اصلا مکانیسم عمل کردش با فشار خونه و فشار خون رو بالا میبره. افرادی که بیماری‌های کلیوی یا کبدی دارن، افرادی که مشکلات بینایی دارن، افراد مبتلا به MS و لوسمی، افراد مبتلا به اختلالات خونی مثل هموفیلی، افراد مبتلا به زخم معده فعال نباید هرگز سمت چنین داروهایی بروند. اما خب پس چه داروهایی رو باید جایگزین بکنیم؟ یک سری داروهای طبیعی رو من بهتون معرفی میکنم که میتونید به صورت تک و یا حتی به صورت ترکیبی و مخلوطی استفاده بکنید و در کنار سبک زندگی سالم و ورزش میتونید به نعوض سالم برسید. ببینید دوستان، برای نعوض سالم باید سبک زندگیتون سالم باشه. یکی از مواردی که امروزه خیلی باعث نعوض کم در مردان میشه خودارضایی‌های مکرر و یا تماشای فیلم پورن هستش. زمانی که حالت تناسلی به طور مداوم یا زیاد در حالت نعوض قرار بگیره، عضلاتی که نعوض رو نگه میدارن در حالت تناسلی دوامشون رو از دست میدن. یعنی نعوض شما اگه بهش برسید دوام زیادی نخواهد داشت. بنابراین چون سوال خیلی از عزیزان هم هست، بین تماشای فیلم پورن و نعوض ارتباط وجود داره و این ارتباطی منفی است. یعنی شما اگر نعوض سالم و با دوام میخواید باید تا جای ممکن از تماشای فیلم پورن و تحریک خودتون به هر نحوی خودداری بکنید. اما داروهای طبیعی که میتونید جایگزین کنید برای دارویی مثل سیلدنافیل یا ویاگرا، اولینش و بولترینش سیره. سیر با بهبود بخشیدن جریان خون میتونه خون رسانی به آلت رو بیشتر بکنه و لذت جنسی رو هم افزایش بده و سبب کاهش خطر ابتلا به اختلال نعوض بشه. زنجبیل جایگزین طبیعی است برای قرص ویاگرا. زنجبیل از گیاهان دارویی مؤثریه که برای رفع مشکل نعوض استفاده میکنن. خاصیت تحریک کننده سیستم عصبی رو داره این گیاه و همچنین باعث افزایش میل جنسی و افزایش کیفیت اسپرم هم میشه. ماده بعدی هندوانه است. هندوانه حاوی مقادیر بالایی از لیکوپنه، ماده که یک رنگدانه قرمزه که در گوجه فرنگی هم وجود داره. این ترکیب به افزایش میل جنسی، افزایش جریان خون در اندامهای جنسی میتونه کمک شایانی بکنه. همچنین هندونه برای هیدراتاسیون که در مقاربت اهمیت داره مفیده. یکی از مهمترین توصیه‌های متخصصان طب و طب سنتی برای تقویت قوای جنسی و درمان مشکل کمتوانی جنسی برای مردان و زنان مصرف هندوانه هستش. همچنین بامیه. این گیاه علاوه بر این که باعث تقویت عضلات قلب میشه، توانایی زیادی در افزایش ترشحات هورمون جنسی در آقایان و همچنین خانوم‌ها داره، به طوری که از اون به عنوان گیاهی با خاصیت تقویت کننده قوای جنسی یاد میشه. شنبلیله گیاهی که حاوی ترکیباتیه که برای تولید هورمون‌های جنسی مثل استروژن و تستوسترون مفیده. بنابراین برای تولید هورمون‌های جنسی مانند استروژن و تستوسترون قطعاً اگر مصرف بکنید این گیاه رو میتونید از خواصش در زمینه درمان اختلال نعوض هم بهره ببرید. آب انار قطعاً برای خیلیا میتونه یه نوشیدنی بسیار خوشمزه باشه. باید بدونید که برای بالا بردن میل جنسی و درمان اختلال نعوض هم مفیده و به گفته کارشناسان آنتی اکسیدانی که موجوده در آب انار هست
و از بین بردن رادیکال‌های آزاد و مواد سمی بدن کمک شایانی میکنه. قهوه باعث افزایش جریان خون در ناحیه اندام تناسلی میشه. تحقیقات نشون میدن که مردانی که 2 تا 3 فنجان قهوه در روز بنوشند کمتر دچار اختلال نعوذ میشن. کافئین فعالیت جنسی رو به خودی خود بهبود میبخشه. شکلات تلخ میتونه موجب بهبود عملکرد قلبی و عروقی و بهبود خلق و خو بشه و به طور غیر مستقیم میتونه عملکرد جنسی رو بهبود ببخشه. آجیل کاج هم یکی از جایگزین‌های طبیعی قرص ویاگراست. اول از همه باید بدونید که آجیل کاج حاوی مواد مغذی سالمیه که میتونید در وعده‌های غذایی بگنجونید. میدونستید که آجیل کاج حاوی مقدار زیادی زینکه که تأثیر فوق‌العاده‌ای در افزایش میل جنسی داره. به گفته کارشناسان آجیل کاج توان و میل جنسی رو در آقایان و خانوم‌ها بالا میبره. گوجه فرنگی خشک شده در آفتاب به دلیل اینکه منبع لیکوپنه و قبلا راجبش توضیح دادم. همچنین جنسینگ قرمز، خب خواص جنسی که جنسینگ میتونه ایجاد بکنه برای مردان قطعاً غیر قابل اغماض و غیر قابل انکار هستش و همه هم تقریباً میدونن. جنسینگ قرمز با افزایش تولید اکسید نیتریت به افزایش گردش خون کمک میکنه و عضلات حالت تناسلی رو آرام میکنه و در تقویت عملکرد نعوذ بسیار مؤثره و به کمبود میل جنسی و بهبود عملکرد جنسی هم کمک میکنه. ممکنه یه سری عوارض جانبی داشته باشه مثل سردرد و ناراحتی معده و با داروهایی مثل داروهای رقیق کننده خون میتونه تداخل ایجاد بکنه. همچنین ماده آرژنین که میتونید اون رو به صورت مکمل مصرف بکنید و یا از غذاها اون رو تامین بکنید باعث افزایش جریان خون میشه، میتونه ناتوانی جنسی رو از بین ببره. افرادی که اختلالات گردش خون و مشکلات جنسی دارند حتما از این دارو استفاده بکنند. این هم بود از گیاهان و مواد طبیعی که شما میتونید جایگزین داروهای همسبک ویاگرا بکنید. امیدوارم هر جا که هستید سالم و سلامت و به دور از انواع بیماری ها باشید. سلامتی هر فرد با ارزش ترین داراییشه. در وهله اول مراقب سلامتی خودتون باشید. هر کاری که در زندگی خودتون میکنید قبل از انجام اون تأثیرش روی سلامتیتون رو در نظر بگیرید. عمر ما بلند نیست، پس حداقل سالم زندگی بکنیم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.